دریای مدیترانه بستر انبوهی از کشتی‌های جنگی است. این کشتی‌ها ارتشی بزرگ را جابجا می‌کنند. ارتشی که بر خاک مصر فرود آمده این سرزمین را به زانو در می‌آورد. ارتش ناپلئون. سال 1799 میلادی. گام‌های سربازان ناپلئون بر روی ماسه‌های صحرای مصر. روستای رشید یکی از نقاطی است که این میهمانان ناخوانده به آن وارد می‌شوند. سپاهیان ناپلئون در روستای رشید سنگ نوشته‌ای می‌یابند. سنگ نوشته‌ای از دوران مصر باستان. 3 ترجمه از یک متن کنده‌کاری شده به زبانهای مصری باستان و یونانی کلاسیک، کلیدی طلایی برای رازگشایی خط باستان می‌گردد. دانشمندان نام این سنگ نوشته ارزشمند را روزتا می‌گذارند. در همان سرزمین آن سوی رود نیل ستون‌های سنگی به جا مانده از مصر باستان نیز خودنمایی می‌کنند. ستون‌هایی با نام فیله. سنگ نوشته روزتا همراه با آثاری از ستون‌های فیله به آن سوی آبها می‌رسد. موزه لندن. اما این مسافت برای روزتا و فیله کوتاه است. آنها دست کم نامشان باید تا ژرفنای فضا تا مرزهای منظومه خورشیدی برود. هنگامی که در سال 2004 میلادی 1382 خورشیدی آژانس فضایی اروپا نام کاوشگر و سفینه همراه آن را روزتا و فیله گذاشت، این باور به حقیقت پیوست. کاوشگر و سفینه‌ای که سفری 10 ساله را آغاز کردند، سفری که نقطه به نقطه بر پایه قانونمندی‌های خدشه‌ناپذیر برنامه‌ریزی شده بود. سفری که 10 سال بعد درست بر پایه برنامه‌ای از پیش طراحی شده به ستاره دنباله‌دار چوری رسید. آنگاه فیله از سفینه مادر روزتا جدا شد و در ساعت 16:05 روز چهارشنبه 12 نوامبر 2014 21 آبان 1393 بر روی سطح چوری فرود آمد. نخستین باری که انسان توانست سفینه‌ای را بر سطح یک ستاره دنباله‌دار فرود آورد، آن هم بر پایه قانونمندی‌ها و برنامه‌ریزی‌ها. تبیین جهان قسمت 58. تبیین ماتریال مکانیکی وجود. تشریح کلی. قانونمندی نافی تصادف. نظریات دانشمندان درباره مراحل مختلف تکاملی. تشریح کلی دیدگاه ماتریال مکانیک وجود. اجازه بدیم که بپردازیم به بررسی این دیدگاه، یعنی دیگه حالا مشخصاً وارد نقادیش بشیم. این تشریحات بود، یعنی با این دیدگاه و حرفاش آشنا شدید. الان خود دیدگاه رو نقادی و بررسی خواهیم کرد. نقادی کردن یعنی چی؟
میخوایم همونطور که در گذشته گفتیم با مبانی علمی و با قدرت منطق و استدلال این دیدگاه رو گذاشتیم روی تخته تشریح و میخوایم ببینیم که آیا با مبانی علمی و با نیروی منطق و استدلال سازگار هست یا ناسازگار. و بر عهده ماست که اگر ببینیم بله هم علم بنیادهای عینی مؤیدش هستند و هم قدرت منطق و استدلال ما، پس باید پذیرفتش و الا بایستی دفترش رو بست. پس ما میخوایم ببینیم این ادعا که کار جهان بر تصادف هست تا چه اندازه با واقعیت سازگاری داره. پس ملاحظه میکنین الان مطابق توضیحاتی که قبلا داریم در محدوده فلسفه هستیم دیگه. میخوایم با نیروی استدلال و همینطور با پایه های علمی، علوم موثق و قطعی و تردید ناپذیر ببینیم که مورد تایید هست یا نیست. خب اولین کاری که میکنیم اگر یادتون باشه در بحث فلسفه چیست، این مدارج رو ما گذروندیم، بنابراین دیگه زیاد تفصیل نمیدم. اولین کاری که میکنیم این است که ببینیم با محک علم واقعی، علمی که کسی درش تردیدی نداره دیگه، آیا تصادف تأیید کردنی است یا نه. به عبارت دیگه میخوایم ببینیم شناخت‌های علمی بشر امروز که ما در اینجا نشستیم مؤید تصادفه یا نه. یادتون هست قبلا گفته بودیم که داده های فلسفی نمی بایستی با علوم محقق در تعارض و در تضاد باشند. قانونمندی نافی تصادف. پس اولین مطلب رو به این ترتیب شروع میکنیم: قانونمندی نافی تصادف. یعنی قانونمندی ها در سراسر جهان رد میکنه تصادف رو. تصادف ایده سازگاری با قانونمندی ها نیست، تبیین سازگاری با قانونمندی ها نیست. میخوایم بگیم که اعتقاد به قانونمندی اساساً و در بنیاد با تصادف ناسازگاره، با تصادف متناقضه. مگر نیست که اشاره کردیم اعتقاد به تصادف یعنی انکار مبانی قانونمند، مبانی قانونمند امور، تحولات و اشیا، انکار موجبیت و ضرورت. مثالش هم قبلا زدیم. و مگر نیست که فقط با انکار قانونمندی ها و پذیرش هرج و مرج می شود تصادف رو پذیرفت. چون ما به چی میگیم تصادف؟ کی جا برای ایده تصادف، برای تبیین تصادفی باز میشه؟ وقتی که قانونمندی و ضرورت بره کنار یا پاش سست بشه. برای اینکه میدونیم منظور از نظم یعنی وجود قانونمندی که وقایع رو، مسیر اون چیزهایی رو که اتفاق میفته از پیش تعیین میکنه. اون چیزی که اتفاق نیفتاده میتونه پیش بینی بکنه. یک نمونه: قانونمندی یا تصادف. انسان جهان را تسخیر می کند، از ژرفنای اقیانوس ها تا بیکران کهکشان ها، از لایه های روی هم قرار گرفته زمین تا زنجیره پیچیده DNA در درون سلول های بدن موجودات زنده. اما چگونه؟ پاسخ در پیدایی قانونمندی هاست
قوانینی که بر پایه آنها دانشمندان می توانند پیامد و نتیجه موضوعاتی که هنوز رخ نداده اند را ارزیابی و پیش بینی کرده برای دستاوردهای بعدی برنامه ریزی کنند. یک نمونه علمی: در دهه 1960 میلادی دانشمندان موفق شدند به پیشرفت‌های چشمگیر در دانش فضانوردی دست یافته بسیاری از قانونمندی‌های آن را بیابند. از این رو طرحی شگفت در دستور کار قرار گرفت. رئیس جمهور وقت آمریکا جان اف کندی پیشاپیش پرده از روی این طرح برداشت. I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth. از همان زمان ناسا فعالیت‌های خود را برای فرود انسان بر روی ماه آغاز کرد. بر پایه قانونمندی‌ها و محاسبات زمان اجرای مأموریت سال 1969 میلادی 1348 خورشیدی برگزیده شد. سالها طراحی، محاسبه و برنامه ریزی تا اینکه Good morning. It's T-1 hour, 29 minutes and 53 seconds and counting. خبر آمادگی آپولو 11 برای پرواز به سمت ماه و سپس گام گذاشتن انسان بر سطح همسایه با وقار زمین در جهان طنین انداز شد. موتورهای پرواز آپولو 11 بر پایه برنامه‌ریزی دقیق پیشین روشن شد. پروازی به سوی تسخیر همسایه زمین توسط انسان. روز 19 ژوئیه 1969 28 تیر 1348 روزنامه‌ها خبر از آستانه یک شگفتی علمی دادند. در ایران روزنامه اطلاعات تیتر کرد: فردا عظیم‌ترین حادثه تاریخ روی می‌دهد. فرمانده پرواز نیل آرمسترانگ هر لحظه گزارش میداد. بر اساس برنامه بخشی از سفینه به نام عقاب از سفینه مادر جدا شد و نیل آرمسترانگ و باز آلدرین را به سوی سطح ماه برد. فضانورد دیگر مایکل کالینز هدایت سفینه مادر را بر عهده داشت. ساعت 20:18 به وقت گرینویچ ماه نشین عقاب بر سطح ماه نشست. نیل آرمسترانگ سطح ماه را این گونه توصیف کرد: It's one small step for man, one giant leap for mankind. در ساعت 2:56 و 15 ثانیه روز 21 ژوئیه 1969 نیل آرمسترانگ گام بر سطح ماه گذاشت و بدینسان کلان برنامه‌ای که از سالها پیش دانشمندان در حال طراحی، برنامه‌ریزی و نگارش زمانبندی‌های دقیق آن بودند به سرانجام رسید. حال اگر جریان حاکم بر جهان را
بر پایه تصادف بدانیم، یعنی ضد قانونمندی، چگونه میتوان برای چنین کلان برنامه پیچیده‌ای برنامه‌ای دقیق نوشت و از فرود موفق آن در روز، ساعت و دقیقه مشخص در سالهای آینده مطمئن شد. اگر تصادف بر جهان حاکم است و نه قانونمندی، آیا نباید در این میان هزاران بار رخدادهای تصادفی این گونه برنامه‌ریزی‌های رو به آینده را با شکست روبرو کند؟ در این صورت آیا میتوان نسبت به آینده ابراز نظر کرد؟ حال اینکه اگر تصادف رو ما حاکم بدونیم، حکومت دست تصادف هست در جهان، خب هیچ وقت نمیشه نسبت به آینده ابراز نظر کرد. همونطور که در مثال قورباغه دیدیم، در مثال‌های اجتماعی و تاریخی هم بسیار صحبتشو کردیم. پس در این صورت اگر تصادف حکومت میکنه، اگر فرمان و حکم دست تصادف هست، انسان موجودی خواهد بود هراسان، کور، در یک جهان خود به خود، پریشان، در یک هستی نامعین، بازیچه و اسیر هوا و هوس‌های تصادفی که هیچ آینده ای رو هم محققاً نخواهد توانست برای خودش بنویسه. سرگردونی، اضطراب، فردا چه خواهد شد؟ کی میدونه؟ فردای تاریخ، زمان شکست یا پیروزی، کسی نمیدونه. و اینجاست که در این هستی نامعین انسان از خودش هیچ اراده و اختیاری نخواهد داشت، یله، سرگردان، تنها و سپرده به دست امواج تصادفی خواهد بود که بی امان بهش میتازند، از این ور میبرن به اون ور، ساحل نجاتی هم مطرح نیست. حالا در مسیر کدام تحول یا در مسیر کدام احتمال از بی نهایت احتمالات قرار بگیره، خدا میدونه. نه، اشتباه کردم، خدایی در کار نیست، کسی اصلا نمیدونه. واقعیت چیه؟ واقعیت مگه این نیست که هرچه پیش میریم، که امروز کسی درش تردید نداره، انسان به جهان مسلط‌تر میشه، قانونمندی ها رو در میاره، از اونها استفاده میکنه، جهان رو تسخیر میکنه، بیش از پیش به نظم، هماهنگی و وحدت سراسری هستی پی میبره. این چیزی که هیچ دانشمندی امروز باش مخالف نیست. پیشتر دانشمندانی که زندگی خود را وقف کاوش برای پیدایی حقایق جهان کردند، طی سالها پژوهش و پس از فراز و نشیب‌های بسیار به یک حقیقت دست یافتند. این قانونمندی است که با تار و پود جهان ما تنیده شده و نظم، هماهنگی و یگانگی در شریان‌های هستی جاری است. پروفسور استیون هاکینز چنین میگوید: هدف نهایی دانش این است که تئوری یگانه‌ای فراهم آورد که کیهان را تعریف نماید. با این وجود روشی که بیشتر دانشمندان پی می‌گیرند این است که مسئله را به دو بخش جدا می‌کنند. نخست قانون‌هایی هستند که به ما می‌گویند کیهان چگونه با زمان تغییر می‌کند. اگر در هر لحظه از زمان بدانیم که کیهان چگونه است، قانون‌های فیزیکی به ما می‌گویند که در هر زمان پس از آن چگونه خواهد بود. برخی از مردم میگویند خدا که توانای مطلق می باشد می توانسته کیهان را هر طور که می خواسته آفریده باشد، اما به نظر می رسد که او اراده کرده کیهان به گونه‌ای بسیار منظم و طبق قانونهای مشخص تکامل یابد. از این رو این نیز خردمندانه به نظر می رسد که فرض کنیم قانونهایی بر وضعیت نخستین کیهان هم حاکم بوده باشند. دکتر ژوئل درزنای، مدیر پیشین انستیتوی پاستور، نیز تکامل زیست شناسی را گام به گام بر پایه قانونمندی تعریف کرده و برای تصادف جایی در تکامل زیست شناسی نمی‌یابد. کشفیات و تجربه ها این نگره ارائه شده در سالهای 1950 را تایید می کنند
که زندگی از روند تکامل مواد سر برآورده است. همان موادی که از مهبانگ منتشر شدند ابتدا مولکول‌های نخستین روی زمین را ساختند، بعد سلول‌ها را، گیاهان را و آنگاه حیوانات را. در حقیقت این راه 100 میلیون ساله خود مرحله‌ای از همان تاریخ تکامل است. پس از تولد زمین مولکول‌ها سازمان یافتند، بزرگ و بزرگتر شدند و به سلول انجامیدند. سلول‌ها نیز به صورت کالبد زنده درآمدند. ژاک مونو با رد تصادف از ضرورت سخن به میان آورده است. وی میگوید همان قوانینی که در آن شرایط ماده را ساماندهی کردند، به ضرورت باید روند تکاملی آن را هم راهنمون می‌شدند. البته اگر مواد را تنها همانند سنگریزه انگاریم، پیدایش کالبد زنده ممکن به نظر نمی رسد. اما اگر آنها را در راستای تاریخی طولانی ببینیم، دیگر شبیه سنگ سخت نخواهند بود. یعنی اساساً کشف قوانین حاکی از اینه که تحولات قانونمند هستند و نه از روی تصادف. منظورم از این نیست که بلافاصله نتیجه بگیرم آی پس خدا هست، نه. منظورم اینه بگم از نظر مبانی علمی ایده تصادف ایده تأیید کردنی نیست. یعنی علم مورد تأییدش نیست، چون هر چیزی رو در هر مقطعی که شما بگیرین و بررسی بکنین قانونمنده. پس چطور خواهد شد که همه اینها بی قانون باشه؟ به همین دلیل امروز کمتر کسی است که به جریان تکامل تصادفی بنگره. حالا خواهیم دید حتی دانشمندان ماتریال دیالکتیک، حتی مارکسیستا هیچ وقت نمیگن کار جهان بر تصادفه. چیز دیگری میگن که حالا بهش خواهیم رسید. این رد ایده تصادفی به وسیله علوم و عدم تأییدش از جزئی ترین مثال ها تا پیچیده ترینش تا مشکل ترینش هست. مثلا چطور موشکی رو به فضا پرتاب میکنن، بعد پیش بینی میکنن که زمان و مکان فرود آمدنش کجا و کی خواهد بود. فرضاً زمان گرفتن خورشید و گرفتن ماه رو، زمان خسوف و کسوف رو از پیش قبل از اینکه اتفاق بیفته اول هر تقویم وقتی شما ببینین در چه ساعتی، در چه روزی و در چه ثانیه‌ای ماه گرفتگی یا خورشید گرفتگی خواهیم داشت در سال آینده روشن هست. آینده یک فرد رو، آینده هر کدوم از ما رو. درسته که علممون خیلی کمه، ولی این حرفم غلط نیست. بسته به تضادها و درگیری‌های درونی هر کدومون و بسته به تضادها و درگیری‌ها و ابتلاعاتی که در خارج از خودمون باش مواجه میشیم و عمل این دوتا با هم میشه آینده هر کدوم از ما رو پیش بینی کرد که در چه مسیری خواهیم رفت، به چه سمت قدم بر خواهیم گذاشت. منظورم یک پیش بینی ماشینی با ماشین حساب نیست، نه. انسان بسیار پیچیده تر از این چیز هاست، ولی فرمول کلی و عام برای ما تا حدودی، یا بهتره بگم تا درجاتی که روشن هست مشخصه. همینطور در مورد جامعه بسته به تضادها و مسائل و درگیری هایی که در یک جامعه هست، چیش اصله چیش فرعه و امثال هم، میشه سرانجام این مشکل اجتماعی، این تضاد اجتماعی، این مسئله اجتماعی یا سیاسی رو پیش بینی کرد. لااقل میشه پیش بینی کرد که کی با چه خصوصیاتی پیروز خواهد شد. یک نمونه اجتماعی، پیشبینی سازمان نوپای مجاهدین خلق ایران. بیشک استبداد و دیکتاتوری سرنگون می شود. روز 15 شهریور 1344 سازمانی انقلابی
با دیدگاه توحیدی بنیان گذاشته شد. در تهران بلوار کشاورز خانه شماره 444. در آن روز نخست این سازمان تنها 3 عضو داشت، 3 عضوی که خود بنیانگذار سازمان بودند. 6 سال بعد سازمان گسترش یافته بود و پس از کار تئوریک فشرده در آستانه اقدام به عمل بر ضد دیکتاتوری شاه بود. اما ساواک شاه طی عملیاتی گسترده تمامی اعضای مرکزیت و بیش از 90% اعضای سازمان نوپا را دستگیر کرد، آن هم در زمانی که شاه در اوج قدرت خود مست از این دستاورد میرفت تا با جشن‌های 2500 ساله قدر قدرتی خود را به رخ جهانیان بکشد. زمستان همان سال بیدادگاه اعضای مرکزیت سازمان برگزار شد. هر کدام از اعضای مرکزیت از زاویه‌ای به دفاع از آرمان آزادی مردم ایران برخاستند، اما یک حرف میان همه آنها مشترک بود: نوید روز پیروزی خلق، سرنگونی استبداد و دیکتاتوری. سعید محسن از آینده‌ای پرشور خبر داد. جنگی است میان حق و ناحق. مطمئن هستم که در اینجا نیز فاتح اصلی ماییم و نه شما. برخورد ما با شما برخورد حیات و مرگ است. ما با خونمان پیروزی را خریده ایم. علی علیه السلام می‌فرماید: الموت فی حیاتکم مقهورین و الحیات فی موتکم قاهرین. مرگ در آن گونه زندگی است که شما مغلوب باشید و زندگی در آن مرگی است که غالب باشید. شما هر چه بکوشید، هر نقشه و طرح و توطئه‌ای که بریزید، پیروزی ما تضمین شده است. علی میهندوست چشم در چشم رئیس بیدادگاه فریاد زد: اگر ما را هم اعدام کنید انقلاب اوج بیشتری خواهد گرفت. هر عمل شما اوجگیری انقلاب را سرعت خواهد بخشید. ایدئولوژی ما ایدئولوژی شهادت انقلابی است، شهادتی که حسین ابن علی علیه السلام پرچمدار آن بود. و ناصر صادق از آینده‌ای محتوم خبر داد. ما به شما نوید می‌دهیم. ما دماغه کشتی پیروزی را در افق اقیانوس توده ها می‌بینیم. ما پیروزی خلق را می‌بینیم. ما پیروزی توحید را می‌بینیم. و بنیانگذار کبیر محمد حنیف نژاد شب پیش از اعدام برای سازمانش فردایی روشن را ترسیم کرد. پس دل قوی دارید که باز هم خدا با ماست. همان نیروی عظیمی که ما را به این حد رسانده قادر است ما را حفظ کند و در کنف حمایت خود گیرد و از هیچ فیضی ما را محروم ندارد و به اذن خودش باز هم بالاتر و بالاتر از اینها برساند. و این گونه در حالی که تمامی اعضای سازمان نوپای مجاهدین در چنگ دشمن بودند، در حالی که ابرقدرت‌ها رژیم شاه را جزیره ثبات اعلام کرده حکومت آن را برای دهه‌ها تضمین شده می‌دانستند، اعضای مرکزیت سازمان بر پایه قانونمندی‌های جامعه و تکامل اجتماعی فردای نابودی ستم، بهره‌کشی و دیکتاتوری را دیده آن را نوید دادند. جهانی که باقی خواهد موند 1 درجه از زیر ستم آزادتره. منظورم از فردای تاریخی است. کما اینکه در مورد جامعه خودمون به طور مشخص میتونیم قاطعانه حکم بکنیم اگر راه حل رشد و توسعه ضد استثماری به اعتقاد ما توحیدی در پیش گرفته نشه،
نهایتاً چند قدم برخواهیم داشت، ولی باز به عقب رجعت خواهیم کرد. پس بنابراین ما حق داریم که با قاطعیت فریاد بکنیم و بگیم که نمیشه شاهد اون بود و ساکت در مقابلش نشست که با جامعه عیناً مثل یک آزمایشگاه شخصی کوچک دوباره اومد و راه‌حل‌هایی رو که بارها و بارها در سراسر جهان آزمایش خودشون رو پس دادند و سرنوشت شومی رو که درشون نهفته بوده بارز کردند، نمیشه بازی کرد. آیا میشه بر حسب تصادف، بر حسب میل و خواست یک شخص یا یک گروه حتی به طور غیر قانونمند، به طور غیر واجب، یا با نصیحت یا با شعار اومد و مثلا استبداد و استعمار و استثمار رو ریشه‌کن کرد؟ یا ریشه‌کنی اینها هم قانونمنده؟ ایجاد اینها قانونمند بوده، ریشه‌کنیشون هم قانونمنده. نتیجه بگیریم. به درجه‌ای که علم پیشرفت میکنه و کرده، شناخت ما و معرفت ما نسبت به چگونگی و قانونمندی های تحولات بیشتر و بیشتر میشه و گام به گام ایده تصادف عقب می نشینه و به جاش نظم، ضرورت، تعیین شدگی و خلاصه موجبیت جانشین میشه یا پیش میاد. پس تا اینجا گوییم که مطلب واضح تر از این بود که احتیاجی به توضیح داشته باشه. مشخص شد که مبانی علمی ایده تصادف رو رد میکنند. در همین رابطه بذارین از چند تا دانشمند راجع به مراحل مختلف تکاملی نقل قول‌هایی بکنیم، ببینیم اونها تصادف رو میپذیرند یا نمیپذیرند. نظریات دانشمندان درباره مراحل مختلف تکاملی. میخوایم از نظریات چند تا از دانشمندها در تشریح مراحل مختلف تکاملی استفاده بکنیم، حتی دانشمندان ماتریالیست دیالکتیک. به عنوان مثال عمدن اینا رو میارم که ببینیم ایده تصادف به وسیله خود ماتریالیست ها، ولی ماتریالیست های دیالکتیک، نه ماتریالیست های دارای تفکر ماشینی، هم رد شده. به عنوان مثال کتابی است که دانشمندان شوروی نوشتند به نام ماده و انسان در مورد تشکیل منظومه شمسی. از اون اول میریم جلو. اینطور میگه: ابعاد منظومه شمسی و از آن جمله سیاره ها و مدارهای آنها با دقت زیاد اندازه گیری شده. ببینید، و حتی سیاره ها را وزن کرده اند. از ردیف کردن و تنظیم اطلاعات به دست آمده نتایج کلی زیر فراهم می آیند. منظومه شمسی از نظر مفهوم کلمه هم یک منظومه است. منظومه از کلمه نظم میاد دیگه، اسم مفعول، نظم داده شده. یک منظومه است. نظمم که ضد تصادف بود. نمیتوان آن را اجتماعی تصادفی از سیاره ها نامید. همه سیاره ها تقریباً در سطح استوای خورشید واقع هستند. سیاره ها روی مدارهای خود در جهت یکسانی حرکت می کنند که با جهت حرکت خورشید یکی است. به علاوه جهت گردش سیاره ها به گرد محورشان یکسان است، به جز اورانوس. اندازه سیاره ها به تدریج از خورشید به طرف مشتری افزایش می‌یابد و از آن به بعد رو به کاهش می‌گذارد. مریخ از این قانون مستثناست. اما اگر جرم سیارک‌ها، ماه‌های آن هم به مریخ اضافه شود،
این مطلب در مورد مریخ هم درست است. سیاره‌ها به فاصله منظمی از هم قرار دارند و از یک رابطه ساده ریاضی پیروی می‌کنند. قانون بوده. بسیاری از کیفیت‌های ویژه منظومه شمسی مدلل می‌سازند که تشکیل این منظومه دشوار نمی‌تواند یک امر تصادفی باشد و باید بر طبق قوانین فیزیک و تکامل طبیعی ماده به مرحله ظهور رسیده باشد. ملاحظه می‌کنید در یک پاراگراف چند بار رد تصادف. خب از سیارات بیایم به قسمت حیات، ببینیم اونجا دانشمندی مثل اوپارین که خودش هم ماتریالیست هست چه میگه. اوپارین یک سری تلاش‌هایی که از طرف یه عده دانشمندهای مکانیست مثل بوشلی و امثالهم که دفعه پیش اسم بردم همینطور برای توضیح تصادفی بودن حیات انجام دادند، قاطعانه رد میکنه و حرف خودش اینه: اندیشه منشأ تصادفی مولکول زنده، از نظر اونا حیات یک تصادف میمون بود دیگه، از نظر ایشون اندیشه منشأ تصادفی مولکول زنده از نظرگاه علمی کاملا بی‌ثمر است و همچنان که بعداً خواهیم دید از لحاظ نظری نیز از جهت تئوریک نادرست است. همینطور در مورد تشکیل مولکول DNA، عامل وراثت، که بسیاری از مکانیست‌ها مدعی ایجاد تصادفی اون هستند و اساساً حیات رو میان در اون خلاصه میکنند، باز حرف اوپارین اینه: منشأ DNA را نباید به مثابه تصادفی تصور نمود که همزمان با پیدا شدن حیات بر روی زمین رخ داده باشد، بلکه باید آن را در مرحله‌ای کاملا عالی از تکامل ماده زنده، یعنی در قاعده شاخه تکاملی درخت حیات که موجودات با سازمان عالی از آن برخاسته و به زمان ما رسیدند جستجو کرد. باز در مراحل بعدی سازمان حیات را میتوان به طریقی ساده با سازمان یک اثر موسیقی مانند یک سمفونی مقایسه کرد که موجودیت واقعی آن، اینجا دقت کنیم، که موجودیت واقعی آن به توالیها، هماهنگیها، به توالیها و هماهنگیهای معین تک تک صداها بستگی دارد. میشه به تصادف توالی و هماهنگی یک سمفونی رو تأمین کرد. کافیست این توالی به هم بخورد تا در نتیجه سمفونی مذکور خراب بشود و ناهماهنگی و بی‌نظمی، صحبت نظم بود دیگه، جای آن را بگیرد. خب باز میریم جلو در مورد نقش آنزیم ها، موقعیت سمت دهنده اونها که قبلا هم اشاره کردیم. تعجب آوره که یک دانشمند مادی بیاد و صحبت از خط سیر معقولانه اونها بکنه، کمون که مثال میزدیم مثل که کسی به آدم آدرس داده باشه در سر دوراهی ها، اینجا هم همینطور. ما همچنین باید نقش استثنایی سازمان فضایی پروتوپلاسم در متابولیسم بیولوژیک را به خاطر داشته باشیم که اینجاش مد نظر من هست. آنزیم ها بیشتر روی فصل مشترک سطوح و روی صورتبندی های پروتوپلاسم متمرکز می شوند. در اینجا تو گویی آنزیم ها در خطوط تولیدی معقولانه ای سوار شدند. و هر کدامشان کار بیولوژیکی خود را انجام می دهند. اگه این سازمانی تصادفی بود اینطور اتفاق نمی افتاد. چند خط بعد باز استاد اوپارین صحبت از یک خط سیر معین، تعیین شدگی و معین بودن ضد تصادف بود دیگه، صحبت میکنه. حیات از میان این میدان وسیع امکانات، گفتیم بی نهایت راه از نظر اونها بوده که یک راه تصادفاً انتخاب شده. حیات از میان این میدان وسیع امکانات خط سیرهای معینی از پروسه های بیوشیمی را در پیش گرفته است. چند سطر بعد
موادی که نقش عمده را در سازمان جسم زنده بر عهده دارند آنهایی نیستند که بر اثر تصادف به درونشان وارد می شوند. یک قدم بعد در صفحه 180 در تشریح ارتباط بین ساختمان مولکولی اون آنزیم هایی که صحبتشون می‌کردیم و عمل بیولوژیکشون صحبت استاد به اوج میرسه. این ارتباط دقیق و مؤثر میان ساختمان مولکولی یک آنزیم و عمل بیولوژیکی آن طبعاً نمیتوانست بر اثر تصادف پدید آید. این امر به جریان منظم و سمت یافته تکامل که به وسیله انتخاب تعیین میشد احتیاج داشت. اگر آدم نمیدونست که نویسنده یک ماتریالیست هست، چه بسا شک میکرد که کسی که اینطور صحبت میکنه نکنه به قصد و غرضی معتقده. و البته اینم بهتون بگم تا اونجایی که من میدونم از بابت همین نحوه حرف زدن ها یک اشکالاتی هم در ادبیات حاکم شوروی برای پروفسور اوپارین ایجاد کردند. که البته باید در این مورد بیشتر تحقیق کرد. بلا فاصله نتیجه میگیره بعید است که این دگرگونی بر اثر تصادف رخ داده باشد، بلکه برعکس بایستی به پیروی از قانونی صورت گرفته باشد. پس ملاحظه میکنین در همه موارد که میام جلو علم مؤید نظم، نه حامی تصادف. حتی در تبدل انواع، تکامل جانوری، بحث های زیادی هست، نمیخوایم واردش بشیم که عوامل تبدیل چی هستند. داروینیست ها انتخاب طبیعی رو مطرح میکنند، لامارکیست ها روی نقش محیط، اونا رو عامل درونی، اینا روی عامل بیرونی تاکید میکنند. نئو داروینیست ها و نئو لامارکیست ها آمیزه های مختلفی از اینها رو بیان میکنند. دوریس گیاهشناس هلندی مسئله جهش رو مطرح کرد. بعد از اون میچورین یکی از اساتید شوروی نظریه جدیدی آورد که نمیخوایم واردش بشیم. اما در همه حال قانونمندی سر جای خودش هست. حتی امروز به رسمیت شناخته شده که قبل از اینکه عوامل خارجی بیان و مثلا تغییری رو در بالفرض ماهی ایجاد بکنن که قراره تا یک جریان به قورباغه مثلا ختم بشه، یک پری آداپتاسیون هایی، یعنی از پیش تطبیق هایی رخ میده. نمیخوام روش قضاوت قطعی بکنیم، ولی به هر حال فقط از جهت اطلاع بودن هست که میگم. مثلا در مورد شاخ در آوردن حیوانات میبینن قبل از اینکه شرایط خارجی که شاخ رو ایجاب میکنه پدیدار بشه، غده ها و تمرکزهای چربی که بعداً تبدیل به شاخ خواهد شد ایجاد خواهد شد. خب به هر حال این رو میخوام نتیجه بگیرم که هرچی پیش میریم دلیل و مدرک از همه جا علیه تصادف جمع میشه. پس پذیرش نظم و قانونمندی به معنی تعیین شدگی تحولات. با این دیدگاه هر پدیده‌ای به وسیله پدیده ها و شرایط ما قبل خودش تعیین شده، تقدیر شده و در به قول قرآن اجل مسمای خودش میاد یا میره. اوضاع احوال مثلا جامعه رو در هر دوره تاریخی خاص در نظر بگیریم. موقعیت امروزی ما ناشی از نحوه حل تضادهای جامعه است در دیروزمون. به جهت مثال میتونیم مثلا یک جامعه زمینداری رو مثال بزنیم
که بسته به نحوه حل این مسئله زمین بر اساس قانونمندی‌های مشخص مرحله پیچیده‌تر از بطن مرحله ساده‌تر بیرون اومده، استخراج شده. خلاصه کنم، فرماسیون یا صورتبندی جدید اساساً ناشی و معلول نفی و نحوه گذار از فرماسیون قبلی به فرماسیون بعدی است. کما اینکه باز برگردیم به وضعیت همین امروز جامعه ما. ناشی از این است که دیروز چه بودیم و چطور از دیروز تا امروز گذر کردیم. یک لحظه مثلا تصور کنیم اگر انقلاب ما در کانون خودش یک سازمان سراسری انقلابی منضبط منسجم می داشت، خیلی روشن بسیاری از اشکالات موجود که حالا بایستی به حلش همت گماشت و باهش به اصطلاح درآویخت وجود نمی داشت. و درست به همین دلیل هم هست که ما امروز با هم در اینجا که نشستیم فردا رو می سازیم، بلا شک، بدون هیچ تردید. یعنی یکی از عواملی که فردا رو می سازه در نشست امروز ما و در همین جا هم الان داره ساخته میشه. ما با اندیشمون و با اراده متکی به اون اندیشه فردا رو رقم خواهیم زد. اصلا پدید آمدن انسان هم به همین ترتیب بوده. خود انسان هم بایستی محصول تعالی پدیده های ما قبل بر خودش باشه. حیات رو هم دیدیم که محصول سلسله قانونمندی هایی بود که قبلا از اونها صحبت کردیم. قبل از همه این چیزها کهکشان ها رو هم دیدیم. اونها رو هم دیدیم که نه بر اساس تصادف بلکه دقیقاً طبق ضرورت ایجاد شدند. بنابراین از ابر هیدروژنی اولیه تا جامعه بی طبقه توحیدی تا سرحد کمال انسان ما با یک مسیر معین مواجه هستیم و نه تصادفی و نه نامعینی. اونطور که امروز دیگه کمتر منکری داره اگه کسی جریان تکامل رو قبول داشته باشه که جز سومه های نخستین همه ما در ابر اولیه وجود داشت به شکل و صورت خاص خودش. به این معنا که اگر قبول بکنیم تعیین شدگی رو و اگر قبول بکنیم که کار علم پیش بینی کردن هست، چیزایی که به طور تعیین شده واقع خواهند شد، با شناختهایی که امروز بشر داره، اگر کسی الان تموج و تحول و کشاکش های درونی اون ابر رو برش ناظر بود و در اونجا نشسته بود، میتونست گمانه بزنه و پیش بینی بکنه امروز جهان رو. گوییم که صرفا این رو به عنوان مثال میگیم، خب خود مثال هم ذهنی است، فقط میخوایم قطعیت و ضرورت رو از توش در بیاریم. اما با تمام این حرفا، با تمام این تشریحاتی که کردیم، باز هم ماتریالیست های مکانیست، ماده گرایان ماشینی مصرند بر اینکه تصادف و فقط تصادف خب بررسیمون رو ادامه میدیم. یادتون هست که مبانی علمی تصادف رو مطالعه کردیم، مثلا بی مبناست، حرفای دانشمندها رو در موردش دیدیم. حالا باز بررسی رو ادامه میدیم. اول این تیتر رو میخوام صحبت بکنیم، رابطه تصادف و احتمال.